پاریس سن ژرمن 2 دورتموند 0. پاریسی ها کار صعود رو در پارک دو پرنس تموم کردن. این بازی در پاریس و پشت درهای بسته در عدم حضور تماشاگران پاریس سن ژرمن برگزار شد. این در حالی بود که بازی PSG مقابل استراسبورگ در روز جمعه به دلیل شیوع ویروس کرونا به تعویق افتاده بود و به این ترتیب پاریسی ها با استراحت کامل پا به این میدان می گذاشتند. مارکو وراتی و توماس مونیه در بازی رفت کارت زرد گرفته بودند و به این ترتیب اگه بازی امشب کارت می گرفتن می تونستن بازی بعدی رو در صورت صعود از دست بدن. خیال پاریسی ها تا حدودی راحت بود به این دلیل که پاریس سن ژرمن تا کنون در رقابت های اروپایی در فرانسه مقابل تیم های آلمانی شکست نخورده بودند. و همین اتفاق هم افتاد. کیلیان امباپه که پس از تب بالا کارش به تست کرونا هم رسیده بود امشب میتونست مهره تعیین کننده در ورزشگاه خالی پارک دو پرنس برای پاریس سن ژرمن باشه. در اون طرف میدان مارکو رویس و توماس دلینی به دلیل مصدومیت غایب تیم زرد پوش لوئیس فاره بودن. قبل از شروع بازی تصاویر نگران کننده از اطراف ورزشگاه پارک دو پرنس مخابره می شد. در حالی که در فرانسه 1116 نفر به کرونا مبتلا شده اند به نظر می رسید که چندان توجهی به این موضوع ندارند. ترکیب دو تیم به ترتیب زیر بود. پاریس سن ژرمن با کیلور نواس، مارکینیوش، کیمپمبه، برنارد، کرر، گیه، پاردس، نیمار، دیماریا، ساراویا و کابانی پا به میدان گذاشت. در اون سوی میدان دورتموند هم با بورکی، زاگادو، هوملز، پیژک، حکیمی، گوررو، ویتسل، امرجان، سانچو، تورگانازار و هالند جوان پا به میدان میذاشتن و تیم دورتموند از کیلیان امباپه در امان موند. تب بالا سرانجام کار دست امباپه داد و ستاره جوان پاریس سن ژرمن از ترکیب اصلی تیمش به دور موند. اما در مقابل ارلینگ هالند از ابتدا برای دورتموند به میدان می رفت. ستاره نروژی می خواست در پاریس یک بار دیگر به صدر جدول گلزنان لیگ قهرمانان اروپا بازگرده. بازی در حالی شروع شد که نیمار ستاره برزیلی پاریس سن ژرمن در دقیقه 7 میتونست در یک حرکت شبه شیرجه‌ای از ناحیه شونه مصدوم بشه، اما این مصدومیت شدید نبود. ارلینگ هالند با یک تکل خشن در میانه میدان در دقیقه 21 اولین کارت زرد بازی پاریس سن ژرمن دورتموند رو از داور دریافت کرد. دقیقه 25 بازی بود که خطای مشکوک به پنالتی روی آنخل دیماریا بود که داور چه نظری نداشت و حتی وی ای آر هم نتونست این پنالتی رو به پاریس سن ژرمن بده. و سرانجام در دقیقه 28 نیمار جونیور با یک ضربه سر تماشایی و شیرجهی دروازه دورتموند رو باز کرد و بعد از گل به سمت نیمکت تیمش رفت و کیلیان امباپه رو در آغوش کشید. نیمار بعد از گلی که با ضربه سر به ثمر رسوند شادی گل هالند در بازی رفت رو به سخره گرفت. بازی داشت نیمه اولش با نتیجه 1-0 تموم میشد ولی پاریس بیخیال نبود و در ورزشگاه خالی کار رو تموم کرد. برنارد کمی قبل از سوت پایان بازی در نیمه اول گل دوم تیمش رو به ثمر رسوند و در آغوش نیمار قرار گرفت. نیمه اول با همون نتیجه 2-0 به پایان رسید. با گلی که نیمار برابر دورتموند به ثمر رسوند، او صاحب رکورد 35 گل در لیگ قهرمانان بود. با این گل او در رتبه 15 گلزنان تاریخ لیگ قهرمانان قرار گرفت. نیمه دوم شروع شد و همه منتظر ورود کیلیان امباپه به زمین بودند. این اتفاق در دقیقه 62 اتفاق افتاد و امباپه برای پاریس وارد میدان شد تا تیم شاید بتونه گل سوم رو هم به ثمر برسونه. پاریس در غیاب هوادارانش هم در بازی امروز برتر از دورتموند بود و به پیروزی و صعود بسیار نزدیکتر. به طوری که تا دقیقه 70 مالکیت 52-48 به نفع تیم پاریس سن ژرمن بود. این در حالی که پاریس سن ژرمن 4 شوت در چارچوب داشت ولی دورتموند تنها 2 شوت. در ادامه بازی داشت پایاپای دنبال می شد تا اینکه در دقایق پایانی بازی امرجان با دریافت کارت قرمز از بازی اخراج شد. دعوا و درگیری شدید بین نیمار و امرجان که منجر به اخراج هافبک ترک تبار دورتموند از بازی شد. این ترتیب بازی با نتیجه 2-0 به پایان رسید و پاریس سن ژرمن تونست هالند و شرکا رو از لیگ قهرمانان اروپا کنار بزنه و به دور بعد صعود کنه. Thank you.